قاری و مبتهل از کشور پاکستان جناب آقای ابراهیم کاسی رو تشویق بکنید. نعره تکبیر، الله اکبر، نعره تکبیر، الله اکبر، نعره رساله یا رسول الله، نعره حیدری، یا علی، نعره حیدری، یا علی، حیدری، یا علی، حیدری. یا علی. آقای ابراهیم کاسی دوست آقای من، ابراهیم کاسی خیلی خوش آمدید. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. تفضل. حالا ایشون ابراهیم کاسی و شما اونجا چه کاری؟ دوستشم آقا من اصلا شدم مظهر اتحاد بین اقوام و مذاهب اسلامی. السلام عليكم. كيف الحال؟ الحمد لله. الله يبارك فيك. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن ويا رحيم، يا رحمن يا رحيم. كلا كتاب الأبرار لفي عليين. اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم. ما شاء الله. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. ما شاء الله ما شاء الله. جيو جيو جيو. الله جميل. جيو جيو جيو. बहुत अच्छा बहुत अच्छा खूबसूरत. ما شاء الله. كتاب مرقوم. نعم نعم نعم. ما شاء الله. يشهده المقربون. نعم اللهم اجعلنا منهم. ما شاء الله. جيو جيو. إن الأبرار لفي نعيم. اجعلنا منهم. الله الله. اللهم اجعلنا منهم. على الأرائك ينظرون. الله الله الله. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. نعم. الله الله. الله الله الله. إن الأبرار لفي نعيم. يا عيني. الله. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. الله الله الله. الله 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 الله. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. الله الله. إن الأبرار لفي نعيم. الله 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 الله. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك
أكبر الله أكبر ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم. الله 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 أحسنت. على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. الله أكبر. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. ختامه مسك. ختامه مسك. ختامه مسك. خاتمه مسك. نعم. خاتمه مسك. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. الله جميل ما شاء الله. زبردست زبردست ما شاء الله. بهت अच्छा بهت अच्छा. نعم. ختامه مسك. نعم نعم. ختامه مسك. نعم. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم. الله اي والله اي والله اي والله. أحسنت. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. خب با این تلاوت جناب آقای ابراهیم کاسی عزیز که خیلی هم شما رو سر ذوق آورد، این نکته رو عرض بکنم که از کشور عزیز پاکستان هم میهمانانی داریم و تصاویر
شهدای عزیز پاکستانی خصوصا شهدای مدافع حرم هم در دستانشون هست. ابراهیم کاسی صاحب तुम्हारा قرائت बहुत बहुत अच्छा खूबसूरत زبردست یعنی ماشاءالله بارک فیک ماشاءالله خوش آمدید. बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया ماشاءالله बहुत अच्छा. به افتخار عزیز دل ما آقای ابراهیم کاسی میخوام این تکبیرات رو انشالله با تمام انرژی بگید و ببینن که تماشاچیان عزیز چگونه براشان تشویق میکنه انشالله. نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره رسالت، نعره رسالت، نعره حیدری، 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 حیدر، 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 حیدر. ماشاءالله. استاد سید جلال، کمال تشکر ما رو از استاد ابراهیم کاسی با همون زبون شکسته و داشته باشید. خیلی تلاوت زیبایی بود. حامد شاکر نژاد माशाअल्लाह इंटरनेशनल कारी है, बहुत बहुत हैप्पी है, बहुत खुशहाल है. तुम्हारा क़राअत जिद्दन ज़बरदस्त. हामिद शाकिर नजात को कौन नहीं जानता, सारी दुनिया इनको जानती है. इनकी बेहतरीन तिलावत, इनकी बेहतरीन आवाज़ से. मैं तर्जुमा करूँ. जी हाँ जी हाँ तर्जुमा ना करूँ. میگه حامد شاکر نژاد کیه؟ میگه حامد شاکر نژاد نه تنها در ایران معروف است که شاکر نژاد قاری بین المللی هست و همه دنیا از فیوزاتش بهره‌مند میشه. به افتخاره. از محفل پاکستان کمی برامون بگین، حالا که آقای کاسی هم اینجا هست. حاج احمد، آقای شاکر نژاد، دوستان، راجع به محفل پاکستان. اول یه تشکر پاکستانی رو کنیم. شکریه. درسته؟ که خاطره ما از پاکستان یکی از بهترین خاطرات ما بوده. ما که یادمونه بگم که قبلش واقعا ما میرفتیم تو کشورهای دیگه، خیلی ما رو نمیشناختن و شاید که از مظلومیت‌های شیعه اونجا بود که باورشون نمیشد اصلا ما بتونیم قرآن بخونیم و حتی قرآنایی که ما دستمون بود گفتن برید چک کنیم همون قرآن ما رو بخونید اگر تازه اجازه میدادن. از اونجا برای بچه‌های قاری حالا با زحماتی که تو این 30-40 سال گذشته کشیدن رسیدن به جایی که این همه جمعیت میشنن، نزدیک فکر کنم 50-60 دقیقه تقریبا دست بچه‌های محفلی بود اون جلسه به اون عظمت و بزرگی که خیلی جلسه قریب به 80,000 نفره در پاکستان. آره برنامه عجیبی بود. برنامه پاکستان واقعا تاثیرگذار بود. اینکه ساعتها نشستن و ما و جریان محفل در کشور پاکستان در شهر لاهور حضور پیدا کردیم و تلاوت قرآن انجام دادیم و چه عشقی و چه عشقی و چه عشقی که این قرآن چه کار میکنه با دلها. ولی یه بخشایش رو رفقام نشون شما خواهند داد، گرچه خیلی از مردم دیدن اون محفل رو ولی یه بخشایش رو نشون میدن، یه خاطره هم تازه بکن. जैसा तेरे सिवा नूर मुझे آقای رسالت، من پاکستان واقعا تازه فهمیدم دیپلماسی قرآن یعنی چی. شنیده بودیم دیپلماسی قرآن، ولی قرآن و وجود نورانی پیغمبر اکرم صلوات الله و سلام علیه یاد اون شعری که مرزها سهم زمینند و تو اهل آسمان، آسمان شام با ایران
چه فرقی میکند؟ واقعا قرآن و پیغمبر مدار اتحاده و ما رو از یه تفرقه‌ای که انگلیسی ها دوست دارن این تفرقه رو در بین ما ایجاد بکنن، ما کافی همدیگر رو ببینیم، قرآن بخوانیم و معارف قرآن رد و بدل بکنیم و عشق ورزی بکنیم نسبت به پیامبر عظیم الشأن اسلام و اون معارف رو ببریم جلو. به نظر میاد که دست انگلیس ها رو خوندیم و رو کردیم. در این صورت این آیه معروف رو ببینید، بحث اخوت واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. خب تا اینجاش که یعنی به ریسمان الهی چنگ بزنید. بعدش میگه واذکروا نعمت الله علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمته اخوانا. میگه شما دشمن بودید، به نعمت الهی شما شدید برادر. ببینید عنوان برادری خیلی عنوان مهمیه. اولا حکایت از یک پدری میکنه، چون که ما وقتی با هم برادریم که پدر داریم. این عنوان برادری شما فرض فرمایید که اصلا بین مذاهب و اقوام و اینا نه، اصلا تو خیابون دارید راه میرید، دو نفر با هم دیگه تصادف کردن، میای پایین ببینید داداشته، خب فرمون میکشی؟ نه، این داداشمه. خب یعنی تا ببینید داداشته دیگه اصلا مدل ارتباط دیگه فرق میکنه. این برادران پاکستانی ما برادرانه که اهل سنتن و ما شیعه ایم. و ببینید دو قطبی که قرآن درست میکنه اینه: محمد رسول الله والذین معه. یه صلوات بفرستین. اللهم صل علی والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم. اگر چه شیعه چه اهل سنت اشداء علی الکفار نیست، یعنی شدید بر کفار نیست، تو بغل آمریکاست، تو بغل رژیم صهیونیستیه، اگه ایناست اصلا با ما نیست، ولی اینکه شیعه باشه با ما نیست، مثلا ما با اون نیستیم. اگه اهل سنتی باشه مثل غزه که خار تو چشم اسرائیل، او با ماست، چون که تو این دو قطبی الکی درست نکنیم. این دو قطبیه، اشداء علی الکفار رحماء بینهم، این اون دو قطبی است. ولی هزار قطبی برای ما دارن درست میکنن که ماها رو از اون حالت برادری خارج بکنن. و این اون نقطه‌ایه که قرآن و دیپلماسی قرآن، من باورم نمیشد، من چون که هند و اینا رفته بودم، پاکستان نرفته بودم، یعنی برای مجلس قرآن اساسا نرفته بودم. وقتی رفتم دیدم اینا چه استقبالی میکنن از ما، چقدر ما حرف مشترک داریم با اینا سر قرآن، چقدر حرف مشترک میتونیم بزنیم. فهمیدیم سرمون خیلی کلا رفته. تا حالا سرمون خیلی کلا گذاشتن که هی گفتن این اونه. بله حالا من نمیدونم قابل پخش، یه سری هستن وهابی هن، اصلا اینا اهل سنت نیستن، اصلا ما اینا اهل سنت هم نمیشیم، اصلا یه تشکیلات سیاسی. یه شیعه داریم، شیعه انگلیس، اصلا شیعه نیستن. یه عده هستن سنگ امام زمان به سینه میزنن، تو بغل همین امریکایی هن که میخواد ریشه شیعه رو از در حقیقت جا در بیاره. اصلا شیعه نیست، اصلا دروغ میگی تو یه تشکیلات سیاسی هستی که این کار میکنی. لذا دو قطبی اینه، اشداء علی الکفار رحماء بینهم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. نعم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته
احسن جمیل. ما رفتیم پاکستان و اسلام آباد تقریبا 12 روز اونجا بودیم و رفتیم اونجا. بعد این زمان مولود حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله صل علی محمد و آل محمد صلوات بفرستیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خدمت شما عارضم، این قوالای معروف اونجا وقتی قوالی میکنن این آدمای سرمایه‌دار پاکستان میان شاباش میکنن، یعنی با پولای زیادی همراهشون شاباش میکنن. به من گفتن که بعد از این کسایی که قوالی میکنن نوبت شماست. گفتم خدای من الان خب یعنی در مقابل اینها قوالیم خیلی ضعیفه، چون اونها خاصن شغلشون اینه، تخصصشون اینه. گفتم من بیام یک شعر مال امام محمد البوصیری بخونم. گفتم اینجا خیلی شنیدم خیلی معروفه و خیلی مشتاقن این شعر رو بشنوم، که بعدا هم ما رو دعوت کردن تلویزیون ملی پاکستان اینو خوندیم. محمد الاشرف الاعراب والعجم، محمد الاشرف الاعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمي، محمد خير من يمشي على قدمي، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، على حبيبك خير الخلق كلهم. ما شاء الله. و ما این رو اجرا کردیم. چراغ لال سوجم، ماشاءالله، چون چراغ لال سوجم در خیابان شما، الله، ای جوانان عجم، جان من و جان شما، ای جوانان عجم، جان من و جان شما. این مال اقبال لاهوریه که ما تو لاهور پاکستان چون فارسی فیلم میکرد و ما اینو همینجوری با همین لحن براشون، چون لحن خودشونه. قابل توجه عزیزان، این آقا رسالت جمع 85,000 نفری همه اهل سنت، یک جمع اینطوری بود و ما با این جریان محفل در جمعشون حضور پیدا کردیم. و چی باعث پیوند ماست؟ قرآن. خود قرآن. رسالت عزیز، صحبت از علامه اقبال لاهوری شد که در پاکستان بسیار معروف هست. علامه اقبال و اشعار فارسی هم داره علامه اقبال لاهوری. خصوصا یک شعرش بسیار معروف است که علامه عزیز یعنی یک مقایسه داره بین بیبی مریم علیها السلام و بیبی فاطمه زهرا سلام الله علیها. مریم از یک نسبت عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز، نور چشم رحمت للعالمین، آن امام اولین و آخرین، بانوی آن تاجدار هل اتا، مرتضی مشکل کشا شیر خدا، مادر آن مرکز پرگار عشق، مادر آن کاروان سالار عشق. الله
خیلی ممنونم از همه عزیزان، از جناب ابراهیم کاسی عزیز از کشور پاکستان. تشویقشون کنین جانم. متشکرم.